میشنوین اکمره و میشنویم گابزا اکا جون برای چی اگر برای هیروس رفتن در کار کج خیلی رفتیستیمو کی همین مو کی خیش مو رفته شدیم مو نرفته شدیم شما اکا جونو رو سوریا روی کردین جهاد روی کردین مرد اومدن یا چنا گردوندین نمیشه که اکا شهر منم میدونم ای بسته من خودم کورمانی دولت مکه ای خدا من گلمراد حلیم فمارا گلمراد محکم که جوگا بزنه که گلمراد حلیموف سلاح داد از رحمانوف دفاع میکرد مرا ونش کردم کی را ونش کرد نه من نفهمیدی مقصدی مرا برای چی جوان نشد که نه مردم نره نوسه نه بچه صبر کن برای ریش میگن برای سطر میگن که من شما میفهمم که صبر کن برای ریش سطر نه دوست برا ریش سطر مود پر تمام ریش سطر اجازه دادگین همه چیز اجازه ای مردم ای زنک تا بگی برای یا بر خب که ما گاب زنم که دیوانگری خنا کن مایلا بیو گوره می جکن شما میبرین فقط دروغ میگین یا بر خود زنک میگه که گپی حق سیخ میکنه اودما که گپای ما سیخ کنه ما فقط شما گپ میزنین میترسین نترسین ما خودم کورگای دولت مکه چیکارگری اونو از رحمانوف میترسن که او بالای نه او پدر و مادرشون ظلم میکنه چی به گپی حق یا که گپی حق بگو ظلم میکنه گپی حق بگو که همین محمود دادینیف برای چی بردن زندانش کردن کدوم محمود فوزنیفر همواره گفتیم من کارمندی دولتم محمود آدینیف مهاجران میشناسن تو میگویی که کدوم محمود آدینیف و کدوم محمود آدینیف در دولت چی به دست باکوستون هم میرین که برای کوهستان هم میرین در محمود آدینیف بیا من برات شناس که محمود آدینیف در تاجیکستان چند حزب سیاسی است ما حفظش کار نخدم کارگر ما برای خدم قسم میرم مکه چیکار نمیدونی چیکار میکنی من کارمند دولت مکه ما داریم دولت کارمند دولت اخی بچه گوش کن کارمند دولت ما کارمند دولت ما اخی همین زبان ابدروری که بلیسی هموشم کارمند دولت میشه نه خب شما ویدیو میکنین کارمند خیانت شما نخوب از این دولت خودتون بخیزی نصیحت کردن نمیتونین که یک لحظه همین جونا میبینید روزی همین خد اراخری در هر کره حرام در دزدی چی من میگم جوان دزدی نکنین برای راست برین عملای خوب عملای صالحه یک کاری خیر کردن یک کس برای راست هدایت کردن پگه میپرسد که خداوند کی دست برای چی هر یک لقمه میخریم خلاص غذا میخری انرژی میگیری پگه خداوند نپرسد که در چی صرفش کردی خب چی میگیم پگه چی میگیم میگم در دعوت چی با خلافت در دعوت حق کی بخیزیم باید جمع کنیم برای چی اگر کارمندای دولت نصیحت نمیکنین چه پدر مادرها نصیحت نمیکنین که پدر مادرها دخواتون تا یوکا بیرون نبرورین دخواتون لباسای تنگ نپوشونین برای چی رحمانوف من کرده شده است نه اکا جون این گپ دروغه بنومی الله دروغه این گپ او گفت کسی که بس اکا جون ما در پروس اگر میگم که پارلمان چه نیست والله اگر گو در این دیسکول میدارم همه اون جوانایی که ریش دارن میکشمشون با خدا قسم نخورشید همین خلاب برای کالیان پیوا بخری ای بر پدر نعلت این دیگه راست میگیره بازارو میره کرتای تنگ زدگی مناشکه کدگه میگم کلاش بکنم تورسی که تناش میدم مناشکه تناش این غضب الله نیست که غضب الله نیست نه آخه ما لباس تنگ مناشکه کنی ای بچه دموکراتی اگه لیبوسیا بکشم مناشکه کنن ای بچه دولت یاد کنیم بچوره که ایسو گوش کن دولتی ما دولتی دموکراتیه خیلی مسلمان با نیستیم که آخه اسلامی نیست دولت که تو قهرت میکنه و یک آدم دیگه تیوبکه میگرده آخه انا برای چی گفته که زینا بسیار میشود شفاعت وقتی که میبینی هم خلاص نخوام ما مرام باید برای روزی چی برای مکه در پیش رحمانوف تیوبکه میان پیشوازش میگیرن دیدی همون جنابم نگه که ای خونش بکشه بیوراش ای خونه هم کس آورده جنابت نمیتونه بگه که این همود لباس در پیش من نیاین نمیتونه بگه ما ایتن او آدمو گپ نمیزنم که هر یک کس ما ایتن خودم ایتن شما که نکنین نصیحت کنین مردم میگرده کورمندار اگه شما نصیحت کنین کورمندارم عقل دارن که
ما همون نصیحت کرده استیم زیغ نشه خودت حالی شما جوان دیگه بخیزین خلافت استیفا ده جوان میخزه با همراه میکشن پدر مادرش با چیکار میکنیم میکشه شو همین دعا کنیم اگر خوب نیست که خداوند خوبش کنه با اونا خوب نمیشه خوب نمیشه که من یک سوال دیگه میتونم همین دوره پیغمبر مونده پیغمبر میتونست که چیکار کنه اگر یک خواهش کنه ای پروردگار همه کافران نیست نابود میکنم خیلی است دیگه در حقشون دعا میکرد که خداوند هدایتشون کنه امروزشون بگردن بچه‌ها جنگ کرد خداوند یگام گپی محمد صلی الله علیه و آله اتکاز نمیکرد بچه‌ها جنگ نمیکردن کو آخه بعد جنگید نه که خود طلب نکرد گو بخیزین بزنیم مرا بکشین کلمش که فهمیدش اگر میتپی چون نصیحت شما میکرد مصیبتین میدرو مردم پیغمبر خدا اگر میگفت که خدایا همین دنیا رو همش مسلمان کن دعاش قبول میکرد راست چرا دعوت کرد 13 سال در مکه دعوت کرد باقی رفت در مدینه جنگید شپید برای چی اگر دعا نکردیم نیست نابود چون کنن به خاطر که پروردگار اون ثمره اعمالش نشون بده به دست خودش ببینه که زحمت کشیدی و بالاخره زحمت تو تا به امروزه تو مسلمان شدگی هستی من زحمت بسیار میون مشکنه که میگه اگر عقل نباشه جون در عذابه و پیغمبر خدا بعد عقل نداشته نعوذ بالله وای دعا میکرد پروردگار که همه امت مرا برای راست هدایت کنی باز من یکم با شما ندیدم که شما یکم نصیحت سوز کنین که بخیزین بعضی دعوت بخیزین گوش کن کشیدی با عیسی آمدی گفتی پیغمبر خدا اگر میخواست خب پیغمبر خدا دعا کرد و دعوت کرد و حتی برآمد جنگ دندان مبارکش در یک غزوه شکسته شد خبر داری؟ و جنگید کو خود جنگید نه که باید برزید اسلام جنگید از شما برای وظیفه جنگید است نکه برزید اسلام جنگید؟ برزید اسلام جنگید؟ در کافیرا خدی برزید مسلمان خدی کافیرا که مسلمان شوند برای خاطر چی خستن برای خاطر چی اونا برزید اونها جنگید برای خاطر چی برای دین اسلامش دین اسلام دین اسلام اگر که دین اسلام که باشه چی میشوه دعوت اسلام میشوه همه نیشتیک میشوه عدالت میشوه عدالت میشوه وقتی که میشه دانستی اسلام دزی نمیکنی کار بر غیر شریعتی نمیکنی خب عدالت میشید است خیر تمام زحمت های پیغمبر خدا به خاطر این بود که لیقوم الناس بالقسط تا که عدالت برپا شود و مردم دست بکشن از بت پرستی از عبادتی اون بت ها دست بکشن همین خیلی است خب درست عدالت باید برپا شود خب و ما میخواهیم که در تاجیکستان عدالت برپا شود عدالت چیه برپا شود بر جنگ نه ما جنگ در کجا ما مردم به جنگ دعوت کردیم بخیزین مردم بخیزین اگر ما در امیز خیلیتمون اگر ما پدر مادر خارجمون نصیحت کنیم جنگ نمیشود کرد این عبودی کرده استن کو گوش کنین ما کسی را به جنگ دعوت نداریم شما اشتباه کرده ایستادین شما شاید مردم حوزه ما نمیفهمه که نمیفهمه جوانه حوزه نمیفهمن خیلی گپا که ما فهمانده ایستادیم شون که همون روزی که ما 24 ساعت رولیکو شما رو تماشا میکنیم که لایک میمونی ما همش کامنتر نوشتگیم همش ببینین خب لایک فراموش نکن اگر 24 ساعت تماشا کنید خب من اگر گپی روز باشه ما بخدا زید نیستم که ما برای همین خاطر مردم فهمانده ایستادیم که مردم ما میخواهیم که پیش راه جنگ بگیریم صلح عدالت شما مردم در جنگ قرار داره در جنگ ما جنگ یک مرا بگو بست جنگ مردم ما با فقر است فقر داره با مردم می جنگه فقر داخل یک خانه می شوه 5 برادر از خانه تیت پیت میکنه یک تاش در ولادیواستوک یک تاش در مسکو یک تاش در ایجا یگون تاش در داخل وطن نیستن اون دشمن داخل می شوه ای بیاخلیه چی بیاخلیه چی بیاخلیه ای بیاخلیه چخیت اینا ما اولی که 1200 سومونه یک کور کسم شکنه خود میرسونه زن دارم مادر دارم اپا دارم به 1200 سوم روزم پیش رفته است که به 1200 سوم
ما یگم کس لیوک نمیگیرم که یا مینوت ما یا سوال اینجا دو سوال بیرون شد. همین جوان گفت که ما تمام نوارهای شما رو تماشا میکنم، درست؟ برای چی امنیت دعوتت نمیکنه که چون در تلویزیون ممنوع تماشا کردن، کسایی را بران زندان کردن، چی خود در عثمان اومده که دعوت نمیکنن؟ نه انا بیست روز گفتی امی ایزت امورم هیچ که دعوتش نمیکرد. اگر خیر میکرد تو خیر کی با ایوان چیکار داری کرد؟ ای سوال نگیریز امنیت اینا ما سوال هم میورم که نه به پروکراتور گنرالی امنیت تاجیکستان یعنی چند روز پیش در استراوشن هم چند نفر جوان زندان کردن. برای چی؟ برای لایک گذاشتن، برای تماشا کردن. چرا خودت در آزادی هستی؟ عثمان اومدگی ما بعضی دولت نخستم برای تمام نمیگم بعضی دولت کسایی که تماشا کردن برای تماشا ایگه دروغه ایگه والله دروغه پس گپی برای تماشا آزادیه ایگه هوی میگم بروماده است پس گپی ایگه دروغه که پس گپی مخامود دروغ است اوکه مخامود رو تونسیو گپتون دروغ بوده خیلی گپ نیست که برای دیدت را بعد حرمت کنن. دولت هم میترسه چه به هیچ شون بر اوداس ترما میکنی حق در کوه دلیل در کوه یا دقیقه به صدا یتیموف گپ دروغ بوده است. پروکراتورا اینی نفر میگه که شما دروغ میگه، این خودش گفته سر مطمئن باش. ما همین رولی که با قایچی میکنم صورت ترا میمونم میگم همین نفر میگه که یتیموف دروغ میگویا. انا که شعبه پلیس میری مرده جواب میده در پیش یتیموف. با در حد حق رفتی که نترس. شما چی بینه ایزد امون ایتفا میگه یت نمیده اوجه اشرو کنی. شما اشتگی در جای گرمک صبح جوانه بیچاره بودن ایکورشون موندگی برین شما فقط فرمون میتی. نه تو گفتی یتیموف دروغ میگه، درست یا که نه؟ نه همون آدم که گفته که ما رگیستان بودم برای تماشام چه برای تماشا طرف بودن در اخبار گفته که مقامات گفته که در سایتی وزارت رادیو آزادی گفت در رادیو آزادی گفت نه در سایتی وزارت کارهای داخلی از ناحیه استراوشن 3 نفر جوان به خاطر لایک گذاشتن و تماشا کردن خصوصا نوارهای گروه 24 زندان کردن. پس خیلی گپ مردم این خیلی گپ نیست.